رامین و لاله، داستان آشنایی و عاشقی پسر افغانی و دختر ایرانی. رامین ساکش را برداشت، با مادر، پدر پیر و دو خواهر و برادرش خدافیزی نمود. وقت بیرون شدن از دروازه حولی، مادرش یک گلاس آب را به پشت او پاش داد. در حالی که عشق در چشمان مادرش حلقه زده بود، برامین صدا زد که بچه متوجه خود باشی و ما را فراموش نکنی که چشم امید ما تو هستی. رامین صدا زد: چشم مادر جان. رامین با دل خسته و افسرده از روی ناچاری برای کار کردن به ایران می رفت. با پای خسته عزم سفر می کند کسی، از جاده های شهر گذر می کند کسی. او 20 سالش بود. مکتب را تمام کرده بود و برای ادامه تحصیلات عالی پول کافی نداشت. پدرش پیر، مادرش زن خانه و دو خواهر و برادر کوچک داشت. مسئولیت نفقه خانه به دوش رامین بود. رامین از شهرستان اشکاشم استان بدخشان راهی کابل شد و از آنجا به نیمروز رفت. سپس قاچاقی از نیمروز وارد شهر مرزی زابل در ایران شد. از آنجا هی میدان و تی میدان و با صدها دلهره به تهران رسید. در تهران چند روز نزد یکی از خویشاوندانش ماند تا کار دست و پا کند. پس از یک هفته یکی از کارگران افغان در تهران به رامین گفت: اگر مایل هستی به جای من کار کن، من میروم افغانستان و آنجا عروسی میکنم. رامین گفت: چی کار است؟ آن شخص گفت: نگهداری از ویلای یک ثروتمند ایرانی در شمال. رامین بدون درنگ گفت: درست است. فردای آن روز آن شخص رامین را با خود نزد کارفرما برد. کارفرما پس از صحبت با رامین گفت: خیلی خوب، چی وقت آماده ای که به کار آغاز کنی؟ رامین گفت: هر وقت شما بخواید. کارفرما گفت: پاشو الان بریم. به ویلای آقا حسن در شمال ایران رفتند. ویلای بزرگ سه طبقه. در بین آن حوض آب‌بازی و سراسر ویلا سبزه و گل و گلکاری. آقا حسن برای رامین تمام مسئولیت‌های کاری و حقوق ماهواره او را تعیین کرد. 10 روز بعد آقا حسن به رامین زنگ زد که امروز به ویلا میایم و با خود سودا میارم. همه موارد را که میگم آماده کن و اتاقها را تر و تمیز کن که دخترم از لندن برمیگردد و فردا شب آمدنش را جشن میگیریم. همه آمادگی‌ها گرفته شد. ساعت 4 بعد از ظهر بود که آقا حسن با همسرش، لاله دخترش و چند تن دوستان خانوادگیشان به ویلا آمدند. لاله لیسانسش را در بخش ادبیات انگلیسی از دانشگاه آکسفورد لندن گرفته بود. دختر جوان زیبا، طناز، شوخته و خنده‌روی بود. موهایش زرد و پار، مژه‌هایش سیاه، لب‌هایش نمکی و سراپا چون یک مدل قشنگ بود. صدایش گوش‌نواز و دلنشین بود. کرمچ‌های سفید به پا داشت. پتلون کاوبوی چسب، بلوز آبی و مانتوی سیاه به تن داشت. چادر آبی به گردنش آویزان بود. مهمان‌ها تا ناوقت‌های شب در ویلا بودند. کباب کردند، قصه کردند و چای نوشیدند و قیلون زدند. فردای آن روز لاله به پدر و مادرش گفت که دوست دارم یک هفته اینجا باشم، چون درس‌ها و امتحاناتم را تمام کردم و مشغله ذهنی خیلی زیاد داشتم. حالا به یک تفریح دور از دغدغه شهری نیاز دارم. پدر و مادرش گفتند: درست از دخترم، هر جور راحتی. لاله یک هفته در ویلا ماند. رامین وظیفه داشت تا صبحا برای لاله چای یا قهوه درست کند و او را ساعت 9 روز از خواب بیدار کند. بعد از گذشت 2 روز لاله متوجه شد که رامین نسبت به دیگران متفاوت است. چیزهایی را که در مورد افغانها و کارگران افغان شنیده بود در مورد رامین صدق نمی‌کرد. جوان با اخلاق، خوش سلیقه، تمیز و نیکردار است. از بودن او در ویلا احساس ناامنی نمی‌کند. روز سوم لاله رامین را صدا می‌زند و میگه: رامین، اهل کجای افغانستان هستی؟ ای بدخشان استم. لهجتون خیلی قشنگه. مرسی قربونتون. نه ایرانی حرف نزن، با لهجه خودت حرف بزن، خیلی برام دلچسبه، زیبا حرف میزنی. خیلی درست است. خب بگو ببینم، یکم درباره خودت بیشتر بگو. توی افغانستان درس خوندی؟ چند تا خواهر برادرین؟ بله، من صنف 12 را تمام کردگیستم در نوجا در بدخشان.
خیک پدر دارم، مادرم است و دو خواهر و برادرم ای خدم کده خردستن. آها، خیلی خوب. از کار تو اینجا چی؟ راضی هستی؟ بله خیلی خوب است، راحت استم. خانوادم را هم کمک میکنم. ما هم از اینکه تو اینجایی خوشحالیم. بابام همیشه از تو تعریف میکنه. تا یک هفته که لالا در ویلا بود، همه روز با رامین صحبت میکرد. یک روز هوا خیلی گرم بود. لالا در حوض آب بازی شنا میکرد. چهار اطراف خود را دید که رامین نیست. چند بار بلند صدا زد. رامین؟ رامین؟ کجایی؟ رامین بعد چند بار شنیدن صدای لالا بالاخره جواب داد که من اینجا هستم و میشرمم. میشرمم یعنی چی؟ یعنی خجالت میکشم. خب شما بازی میکنید و من نمیتوانم در این حالت شما رو ببینم. ای بابا خجالت نداره که، خب تو هم بیا شنا کن. رامین اول رد کرد، اما بنابر اصرار زیاد لالا رامین هم داخل استخر شد و به آب بازی شروع کرد. داخل استخر آب لالا مثل پری دریایی درخشش میکرد. سرش را زیر آب می برد، ناگهان بیرون می آورد و موهایش را با یک حرکت سر عقب می انداخت. داخل استخر هر دو زیاد شوخی کردند. لالا با رامین زیاد خوش بود. آب را بروی رامین پاش می داد. هنگام بیرون شدن از استخر پای لالا لغزید و محکم به زمین خورد. آرنج دست و عینک زانویش سخت افگار شد و نتوانست از جایش بلند شود. رامین آمد و لالا را با دو دستش از زمین برداشت و با بالای تخت نشیمن که در صحن ویلا بود گذاشت. اینجا بود که شاید برای اولین بار چیز در دلشان تکان خورد. رامین با ورخطایی رفت از یخچال یخ آورد و بالای کبودی های لالا گذاشت. بعد رامین به لالا گفت میرم برای تان آب قند درست میکنم. رامین وقتی از اتاقش با آب قند بر میگردد میبیند که لالا روی تخت نیست. چهار طرف نگاه می کند اما او را نمی بیند. بعد داخل ساختمان ویلا می شود و لالا می بیند که دارد با تلفن حرف می زند. بابا، حالا حتما باید بیام؟ نمیشه دو سه روز دیگه بیام؟ خیلی خوب باش. نه دیگه مجبورم دیگه. باشه همین بعد از ظهر می افتم. باشه تا شب خونم. رامین با لیوان آب قند به دستش بر زمین میخکوب شده است. از شنیدن این که لالا می رود ناراحت می شود. آب قند برایتان آوردم، بفرمایید. دست درد نکنه. پدرم بود. بعد زودتر برگردم تهران. بعد من وسایلم الان جمع کنم. مرسی که آب قند آوردی، خیلی خوشمزه بود. راستی یه نگاهی هم به ماشین بنداز، ببین که بنزین داره، همه چیش مرتبه. بعد تا یه ساعت دیگه راه بیفتم. لالا آماده می شود که برود. وقتی لالا می رود، فضای ویلا برای رامین تنگ و تاریک می شود. در این مدت کم علاقه شدید به لالا گرفته است. اما به خود میگوید که رامین تو یک کارگر معمولی هستی، اما لالا دختر صاحب کاری توست. ثروتمندن و خیلی بیجاست که اگر دل ببندی بهتر است مصروف کار خود باشی. روزها به همین ترتیب گذشت. رامین هر روز دلش برای لالا تنگ میشد تا اینکه یک روز صبح زنگ تلفن رامین به صدا درآمد. پدر لالا بود. به رامین گفت که همه جا را مرتب کن، ما برای چند روز به شمال میاییم. رامین از شنیدن این خبر خوشحال شد. آقا حسن، همسر و دخترش لالا به ویلا آمدند. لالا با خود هدایای برای رامین خریده بود. روز نخست همه چیز عادی بود. لالا خیلی معمولی با رامین احوال پرسی کرد. رامین بعد از دیدن آن فضا ناامیدیش نسبت به لالا بیشتر شد. فکر کرد همه احساسش یک طرف است. فردای آن روز که پدر و مادر لالا مصروف کاری بودند، لالا به حیات ویلا رفت و رامین را صدا زد. تنهایی اینجا سخت نیست؟ چه بگم؟ نمیدانم. سخت است. واقعا سخت است. آره به نظر منم سخته. بیا برای چند تا کتاب آوردم. چند تا هم سیدی موسیقیه. یه تیشرت هم هست. فکر کردم بهت خیلی میاد. لالا یک پاکت کاغذی خوشگل و زیبا که داخل آن کتاب ها، سیدی ها و تیشرت بود به سمت رامین گرفت. رامین زیر تأثیر لالا رفته بود. از حرف زدن مانده بود و رویش سرخ شده بود. بعد به لالا گفت که چرا خود را زحمت دادن؟ نیاز به این چیزها نبود. در همین اثنا آقا حسن پدر لالا از ساختمان ویلا بیرون می آید و لالا را هنگام هدیه دادن به رامین می بیند. آقا حسن پدر لالا برای دخترش دفتر باز کرد تا لالا بتواند در رشته‌ای که تحصیلات کرده است مشغول باشد.
لالا آثار انگلیسی را به فارسی و برعکس ترجمه می کرد. خودش نیز عاشق نوشتن بود. در فرصتهای بیکاری یا کتاب می خواند یا کتاب می نوشت. پدر لالا دنبال یک کاریگر دیگر بود تا رامین را به تهران بیارد و برای ویلای شمال کس دیگر را استخدام کند. رامین از شنیدن این خبر که به تهران می رود و نزدیک لالا می باشد خیلی خوشحال بود. هیجان و ذوق زدگی بسیار داشت. اینکه در کنار بودن با لالا زمینه تحصیلاتش را نیز آقا حسن مهیا می کند. در همین روزها آرش همکلاسی لالا از لندن به تهران برگشته بود. آرش جوان ایرانی اهل تهران بود. خانواده ثروتمندی بودند. مادرش صاحب یکی از شرکت‌های بزرگ خوراکی و پدرش در بخش املاک سرمایه گذاری کرده بود. آرش با ناز و نعمت فراوان بزرگ شده بود. جوان قد بلند، خوش چهره و خوش کلام بود. ثروت هنگفت و امکانات فراوان باعث شده بود تا او جز خوشگذرانی به دیگه چیز فکر نکند. لالا و آرش ساعت 4 عصر قرار گذاشتند تا در یکی از کافه های شهر با هم ببینند. هر دو در زمان تعیین شده به کافه رسیدند. آرش بازو و گردن خود را خالکوبی کرده بود. ابروهایش را چیده بود و رویش را نخکاری کرده بود. بعد از احوال پرسی لالا گفت: به به آرش، چقدر تغییر کردی؟ خالکوبی و حلقه گوش و خب تعریف کن ببینم این همه وقت کجا بودی؟ تو قرار بود یه هفته بعد از من پرواز کنی برگردی تهران، چرا انقدر دیر اومدی؟ آرش هم در جواب گفت که برای سیر و سیاحت به چند کشور اروپایی رفته بود و در هلند و اسپانیا خیلی برایش خوش گذشته بود. در هنگام صحبت بودند که خدمه کافه مینی را تقدیم کرد. آرش گفت یک قیلون دو سیب بیار. راستی آرش، بابا میخواد تو رو ببینه. از تو خیلی براش تعریف کردم. خیلی علاقه‌مندی که تو رو ببینه. آرش گفت: حالا چی عجله‌ای داره بابات؟ برای چی میخواهید مرا ببینه؟ منم آدمم دیگه، مگر آدم ندیدم؟ آرش، این حرفا چیه که میزنی؟ تو که اینطوری حرف نمیزدی، این چه طرز حرف زدنه؟ در همین اثنا گارسون قیلون را آورد. آرش در حالی که یک پایش را بالای پای دیگر خود گذاشته بود، پایپ قیلون را گرفت و حلقه حلقه دود کرد. بدون توجه به حرفهای لالا، قیلون را سینه‌ای کش می‌کرد و به طرف لالا دودش را پف می‌کرد. اینطوری نکن، خوشم نمیاد. من از دود خوشم نمیاد، نکن لطفا. در این هنگام با موبایل آرش زنگ آمد. با موبایلش نگاه کرد و گفت: اوه لعنتی. کی بود؟ پس چرا فوش دادی؟ آرش گفت: از همین مزایم هاست دیگه، ولش کن. ولی در تلفن آرش بارها در طول یک ساعته که در کافه بودند زنگ آمد. ملاقات آنها تمام شد و لالا به طرف خانه رفت. در راه پیش خود فکر کرد که آرش خیلی تغییر کرده است. در چهرهش فریب دیده می شود. به خود گفت که نه، بگذار در موردش درست مطمئن شوم. یکم بیشتر فکر کنم، بعد تصمیم می گیرم و می برمش که پدرم ببینش. دو روز بعد آن آقا حسن یک سرایدار دیگر برای ویلای شمال پیدا کرد و رامین را تهران آورد. رامین حالا دیگر سرایدار نبود و به عنوان دستیار لالا شروع به کار کرد. لالا و رامین هر دو به کتاب فروشی رفتند و چند تا کتاب که برای ورود به دانشگاه لازم بود خریدند. رامین همزمان برای مجلات ادبی آنلاین مقاله می نوشت و مقاله هایش بسیار با استقبال روبرو می شد. این کار رامین او را در نظر لالا بالاتر می برد. لالا هم چندین بار برای مجلات ادبی در بخش ادبیات کلاسیک مقاله نوشته بود، ولی هیچ وقت مقاله هایش پذیرفته نشده بودند. لالا خوب می دانست که کار رامین چی اندازه با ارزش است که اینقدر خوب مورد استقبال قرار می گیرد. روزها در دفتر سرگرم کار بودند و تنها اوقات خوشی که داشتند لحظه هایی بود که با هم در دفتر سپری می کردند. رامین بعد از پایان کار در دفتر به آپارتمان کوچک می رفت که پدر لالا آن را به لالا خریده بود و لالا آن را در اختیار رامین گذاشته بود. لالا وقت از دفتر به خانه پدرش برمیگشت، آرامشش به هم می‌ریخت. آرش یا تلفن‌ها را جواب نمی‌داد یا با لالا بد صحبت می‌کرد. لالا و آرش چندین بار بعد از آن هم همدیگر را دیدند، ولی لالا احساس می‌کرد هر بار بیشتر از قبل از آرش دور می‌شود. یک بار که لالا و رامین برای خرید کتاب با هم بیرون رفته بودند، وقت ظهر بود. رامین به لالا پیشنهاد داد که با هم غذا بخورند.
لالا هم استقبال کرد و با رامین به یکی از رستوران هایی که قبلا با آرش رفته بود رفتن. پشت یک میز نشستند و رامین به مینو نگاه میکرد و غذا فرمایش میداد که متوجه شد لالا به گوشه ای از سالون رستوران خیره شده است. رامین گفت لالا جان چی شده؟ لالا پاسخ نداد و همین گونه خیره مانده بود. رامین هم برگشت به همان جای نگاه کرد که لالا نگاه میکرد. یک پسر جوان و یک خانم روبروی هم نشسته بودند، دستهای یک دیگر را گرفته بودند و قهقه میخندیدند. لالا از جایش بلند شد و مثل خوابگردها با صورتی که از تعجب خشک شده بود به سمت میز آنها رفت. رامین که نمیدانست چی خبر است بلند شد و پشت سر لالا رفت. آرش، این خانم کیه؟ اینجا چی کار میکنی؟ این بار نوبت آرش بود که چهرهش خشک شد. منمن کنان با لکنت زبان حرف زد که مفهوم نداشت. لازم نیست چی بگی، خودم دارم همه چیزو میبینم. خوب خودتو نشون دادی، دیگه بین ما هیچی وجود نداره. رامین در این لحظه کنار لالا رسیده بود. لالا جان، ای آدم کیست؟ هیچ کس رامین جان، هیچ کس. این آقا اصلا آدم نیست. لالا بازوی رامین را میگیرد و به سمت میزشان برمیگردد. لالا دستکولش را برمیدارد و میگوید برویم یک رستوران دیگر. بریم یه رستوران دیگه، نمیخوام اینجا بمونم. تمام طول راه بازگشت به دفتر لالا در سکوت رانندگی میکرد و رامین هم فکر کرد بهتر از چیز نگوید. به دفتر که رسیدند لالا اصلا حال و حوصله کار کردن نداشت. رامین به او پیشنهاد داد که با هم به پارک بروند و یک کم قدم بزنند. فکر کرد که هوای آزاد و سرسبزی پارک برایش خوب است. رامین پیش خود گفت که ای کاش در بدخشان بودیم تا لالا را لب دریای کشم میبردم و با هم آنجا قدم میزدیم. زیبایی دریای کشم و باغ بزرگ میلیان از تمام پارک‌های تهران زیباتر است. لالا از پیشنهاد رامین استقبال کرد. هر دو به نزدیکترین پارک رفتند. در پارک رامین با لالا از زیبایی‌های بدخشان تعریف کرد. گفت اگر زندگی بود یک روز آنجا می‌رویم تا تو را نزدیک دریای کشم و باغ بزرگ آن ببرم. لب دریا می‌شینیم، چای دم می‌کنیم و شعر می‌گیم. واقعاً همینقدر قشنگه که میگی؟ بله، خیلی بیشتر از چیزی که من میگم قشنگ است. منم خیلی دلم میخواد یه روز بیام این بدخشان زیبای شما رو ببینم. مرسی که پیشنهاد دادی بیایم پارک. حالم خیلی بهتر شد. من با اون پسره راستش تو لندن آشنا شدم. میگفت خیلی عاشق منه و میخواد با من ازدواج کنه. ولی یه مدتی که اومدیم ایران فهمیدم که خیلی دروغگوه. اونقدرم که نشون میده عاشق نیست. خیلی هم عوضیه. لالا، اگر ناراحتت میکنه نیاز نیست در موردش حرف بزنی. آدمی که من دیدم لیاقت تو را نداشت. یک کمی بیشتر در پارک قدم زدند. حرفهای خودمانی گفتند و لالا خیلی احساس آرامش کرد. راستی رامین، تو یه بار گفتی که مردم بدخشان خیلی اهل شعرن. خب یه شعر برام بخون. خب یک شعر در وصف چشمهایت میگم. دریا دریا شراب دارد نگهد، من تشنم و سراب دارد نگهد. معلوم نشد نهایت قصه عشق، آیا چقدر کتاب دارد نگهد؟ این شعر که تمام شد رامین بلافاصله یک شعر دیگه هم برای لالا خواند. انگار در نگاهی تو جادو نشسته است، یا پشت چشمهای تو آهو نشسته است. در روی تو چی است که در روبروی تو خورشید شرم کرده بزانو نشسته است. آنها تمام بعد از ظهر را با هم قدم زدند و گل گفتند و گل شنیدند. با قول رهی معیری، حاصل دور زندگی صحبت آشنا بود. دو سه روز بعد، یک روز که رامین در دفتر تنها بود و لالا برای تحویل کار بیرون رفته بود، آرش عصبانی و در حالتی که معلوم بود چیز مصرف کرده است، وارد دفتر شد. رو به رامین که هنوز حیران مانده بود و او را نشناخته بود کرد و شروع کرد به توهین و داد و بیداد. فریاد می‌زد که لالا از من جدا شده که با کس مثل تو باشه؟ عجب، که از افغانستان آمدی؟ که یاد گرفتی دل دختر تهرانی ها را ببری؟ رامین میگه مؤدب باش، درست صحبت کن، برو بیرون. ولی آرش بیشتر فریاد میکشد. در همین هنگام لالا از بیرون میاد، رو به آرش میکند و میگه چه خبرت اینجا رو گذاشتی رو سرت؟ مگه نگفتم دیگه نمیخوام ببینمت؟ اینجا اومدی چی کار؟ آرش همچنان داد و بیداد میکرد و برامین فحاشی میکرد و با تکرار میپرسید که بین تو و این پسر افغانی چی رابطه ای بود؟ هر رابطه‌ای وجود داشته باشه به تو هیچ ربطی نداره. فرض کن همکارمه، اصلا فرض کن نامزدمه، به تو چه؟
آرش که این را شنید ساکت شد. دروازه دفتر را با لگد محکم زد و با فحش دادنها بیرون رفت. هنگام بیرون شدن با صدای بلند لاله را تهدید کرد که همه چیز را به پدر لاله میگوید. رامین ولی نمیدانست که باید خوشحال باشد یا ناراحت. از طرف از توهین‌های آرش خیلی ناراحت بود و از این که لاله گفته بود او نامزد و مست خیلی خوشحال بود. لاله ولی انگار از رامین خجالت میکشید. خیلی جدی بر رامین گفت که برگردیم سر کارمان. کار زیاد داریم. رفت و پشت میزش نشست. دو دقیقه بعد رامین با دو پیاله چای در دست کنار میز لاله ایستاده بود. بدون اینکه حرف بزند چای را روی میز گذاشت. لاله سرش را بلند کرد و به رامین نگاه کرد و گفت تو چرا انقدر خوبی؟ حالا نوبت رامین بود که خجالت بکشد. رامین گفت اگر به پدرت بگوی چی؟ لاله لبخند زد و گفت هیچی دیگه، اون موقع باید بیای خواستگاری من. رامین سرش را پایین انداخت. لاله ادامه داد چیه؟ من لایق همسری شما نیستم؟ به پای دخترای بدخشان نمیرسم؟ نکنه تو بدخشان نامزد داری؟ نه، تو پیش چشم من از تمام دخترای دنیا بهتر و زیباتر هستی. ولی میگم مگه به پدرت بگه، پدرت فکر میکند که از اعتمادش سوء استفاده کردم. بهتر از هر دو با هم صحبت کنیم، بعد شما خودتان با پدرتان گپ بزنید. همه چیز ظاهراً به بهانه بددهنی آرش شروع شده بود. به قول معروف شر بخیزد که به خیر باشد. همین امر باعث شده بود که هر دو به فکر افتند که چی احساس نسبت به هم دارند. چند روز بعد از آن را لاله و رامین به صحبت درباره نکات مشترک، نگاهشان به زندگی و برنامه‌شان برای آینده گذراندند. لاله می‌دانست که درس خواندن رامین چقدر مهم است و دلش نمی‌خواست که چیز آرامش رامین را به هم بزند و مانع درس خواندن رامین برای امتحانات ورودی دانشگاه شود. تصمیم گرفت با پدرش صحبت کند و پدرش را قانع کند تا با ازدواج آنها موافقت کند و با هم نامزد شوند. بالاخره یک روز لاله جرأت و جسارتش را جمع کرد و به پدرش گفت بابا، میخوام در مورد یه چیز مهمی باهاتون صحبت کنم. پدرش در حال مطالعه بود. عینکش را برداشت و به لاله گفت بیا دخترم بیا بنشین. مشکل در دفتر برات پیش آمده؟ نه، مشکل کاری نیست. میخوام درباره خودم باهاتون صحبت کنم. این چیزایی که میخوام بگم برام راحت نیست. امیدوارم رفتاری که بیشتر مردم دارن و شما نداشته باشین. من همیشه شما رو آدم فهمیده و محترم میدونستم و میشناختم. میدونم که شما به مردم احترام میذارین و پیش داوری ندارین. میخوام بگم که من و رامین خیلی خوب با هم کنار میاییم. توی این مدتی هم که با هم کار کردیم خیلی با هم حرف زدیم. من فکر میکنم که خیلی خوب میشناسمش. ما با هم نکات مشترک زیادی داریم. رامین پسر خیلی خوبیه، خیلی هم نجیبه. بابا، ما به هم علاقمند شدیم. تصمیم گرفتیم با هم ازدواج کنیم. خواهش میکنم یه بار اجازه بدید رامین بیاد خودش با شما صحبت کنه. در این لحظه پدر لاله محکم کتابش را بست. لاله از صدای به هم خوردن کتاب از جا پرید و ترسید. جرأت نداشت به پدرش نگاه کند. لاله حک و پک شده بود و خیلی ترسیده بود. منتظر بود تا واکنش بعدی پدرش چی خواهد بود. پدرش تا چند لحظه به همان حالت خشم طرف لاله نگاه کرد. بعد آرام آرام چهره خشمگین پدرش به چهره خندان مبدل شد و به لاله گفت میدانستم دخترم. از همان موقعی که برایم پیشنهاد دادی که رامین را از شمال به تهران بیاریم فهمیدم که احساس نسبت به رامین داری. اتفاقا منم از رفتار و کردار رامین راضیم. پسر با اعتماد است. همین اخلاق خوبی او بود که آوردمش تهران تا نزد تو باشد. اگر آدم بدی می بود که نمیگذاشتم به عنوان دستیار تو کار کند. حرفهای آقا حسن قطع نشده بود که لاله پدرش را محکم در آغوش گرفت و گفت که بابا، تو خیلی مهربان هستی. بهترین پدر دنیا تویی. پدرش ادامه داد که دخترم، تا امروز هیچ کاری برخلاف میل تو انجام ندادم. چون تو دختر هوشیار، زیرک و دانایی. از همان کودکی تا امروز هر تصمیم و کاری را از روی عقل و با تفکر انجام دادی. از این بابت از تو خیلی راضیم و به تو افتخار میکنم. راستش در مورد آن پسر چی بود اسمش؟ آها، آرش. منم پرسپال کردم، اما خیلی حرفهای بد شنیدم. پسر خوشگذران و بی‌بندوبار است
میخواستم معلوماتم را با تو شریک کنم، اما گفتم لالا دختر منه، دختر باباست، او خودش حتما متوجه میشه. لالا بر سر مبل و در کنار پدرش نشسته و دستان خود را روی شانه های پدرش گذاشته و از شنیدن حرفای پدرش لذت میبرد. پدر گفت دخترم، در مورد رامین باید بگم من مخالف این پیوند نیستم و تو که میدونی در اندیشه و تفکرم مرزبندی آدم ها از روی نژاد، منطقه و زبان نیست، فقط و فقط اخلاق و رفتار آدم هست. بعدش اگر حالا فرض کنیم از روی مرزبندی و تفاوت ها فکر کنیم، ما روزگار یک سرزمین واحد بودیم، هم زبان و هم فرهنگ. تاجیکستان، بخش های بزرگ از افغانستان و ایران امروزی یک سرزمین بود. تو که مطالعه کردی، ما تمدن بزرگ داشتیم. ما بازماندگان آیین زردشتیم، آیینی که شعارش رفتار نیک، کردار نیک و پندار نیک است. خوب دخترم، در این مورد همراهت بیشتر بحث میکنم. حالا یک پیاله چای بیار که بابا تشنه است. اگر منتظر مامانت باشم از تشنگی میمیرم. هر دو خنده کردند. مادر لاله مصروف آب دادن گلهای گلخانه در منزل دوم بود. لاله به پدرش یک پیاله چای سیاه با قندک آورد. وقت چای را تحویل داد، گفت بابا پس کی فرصت دارید که رامین پیشتان بیاید و صحبت کند. پدرش گفت که فردا رامین را بیار، خودت هم باش، اول تنها باهاش حرف میزنم و بعدا هر سه یک جا حرف میزنیم. لالا خیلی خوش بود و برای رامین از رضایت پدرش پیام فرستاد. آقا حسن با همسرش نیز موضوع را شریک ساخت. خانمش اول قهر شد که چرا لالا تا هنوز در مورد رامین به من چیز نگفته، اما بعدن گفت خوب شما که همیشه تعریف رامین را میکنید، حالا که لالا رضایت داره ما نیز رضایت داریم. فردای آن روز لالا و رامین نزد آقا حسن آمدند. آقا حسن نخست با رامین تنها صحبت کرد، برایش در مورد لالا و ارزش او حرف زد. گفت در بین سه فرزندم لالا را خیلی دوست دارم و او نازک رنج و حساس است، امیدوارم مثل گل ازش مراقبت کنی و هیچگاه ناراحتش نکنی. بعد از این تو عضوی از خانواده ما میشی و بالای تو اعتماد زیاد داره. رامین به آقا حسن وعده سپرد که لالا را هیچگاه ناراحت نمی کند و در کنارش مثل دو رفیق و همسفر زندگی را آغاز می کند. سپس لالا، مادرش، آقا حسن و رامین همه یک جا با هم نشستند، غذا خوردند و صحبت کردند. قرار به این شد که یک هفته بعد یک مراسم کوچک اما با شکوه نامزدی برگزار شود. آقا حسن به رامین گفت که اگر مادرت را در محفل دعوت میکنیم، من کارهای دعوتنامه و ویزاش را سربراه میکنم. رامین گفت نه، حالا باشه، بعدا در عروسی به خیر دعوتشان میکنم. از قرار نامزدی رامین و لاله دوستان خانوادگیشان خبر شدند. شماره خوشحال شدند، شماری نیست نظر خاصی نداشتند، اما کاکا یا عموی لاله که یک آدم مذهبی و تنگ نظر بود ابراز مخالفت کرد. گفت تا هنوز ما دخترانمون را حتی به اصفهانی و شیرازی ندادیم، حالا چطور لاله با یک افغان میخواهد ازدواج کند؟ گفت من نه تنها که شرکت نمی کنم، مخالف این پیوند هم هستم. آقا حسن هرچی تلاش کرد تا او را بفهماند، اما او چون جز قرآن دیگر کتاب نخوانده بود، تاریخ و جغرافیا نمیدانست، به همین اساس فکرش بسته بود. کاکای لاله چند خانواده دیگر را هم با خودش هم نظر کرد تا با این پیوند مخالفت کند. ابراز مخالفت ها بیشتر شد و آنها مجبور شدند تا مراسم نامزدی را به تعویق اندازند. لالا خیلی نگران بود. او با صراحت به کاکایش گفت که عمو، من برای خودم زندگی میکنم، نه برای دیگران. من همسرم را انتخاب میکنم، به کس دیگر این حق را نمیدم. کسی را که یک عمر قرار است در کنارم باشه انتخاب کنه. من خوب و بدم را میدانم و تو که شکر مسلمان هستی و از برابری حرف میزنی، مگر رامین آدم نیست، انسان نیست؟ گناهش این است که اهل ریا، اهل دود و اهل مشروب نیست؟ گناهش این است که از افغانستان است؟ شما که سالهاست مملکت را بگن زدید، دلتان یخ نکرد، حالا بالای زندگی شخصی مردم تعیین تکلیف میکنید؟ آقا حسن وقتی دید که دخترش خیلی ناراحت است و در این چند روز اصلا حالش خوب نیست، تصمیم گرفت تا مسئولیت شرکت املاکش در دبی را به لالا و رامین بسپارد و آنها در دبی کار و زندگی کنند.
بالاخره تصمیم نهایی این شد تا مراسم نامزادی را در دبی برگزار کنند و سپس رامین و لالا همانجا باشند. در جریان دو هفته دیگر آنها به دبی رفتند، مراسم نامزادی برگزار شد. تا یک هفته رامین و لالا مناطق زیبا و دیدنی دبی را چکر زدند و حال کردند. بعدن رسماً مسئولیت شرکت املاک را به عهده گرفتند. لالا تا دو ماه با رامین در بخش خرید و فروش خانه کار کرد. بعد دید که رامین به تنهایی از عهده این کار می براید. تصمیم گرفت که در کنار خرید و فروش خانه کارهای ترجمه را هم ادامه بدهد. رامین در صورت نیاز با لالا در بخش کارهای ادبی همکاری میکرد و لالا نیز گهگاه رامین را در کارهای تجاری یاری میرساند. در ظرف 6 ماه شرکت املاک آنها سود بالا کرد. چون رامین با مهارتی که داشت توانسته بود تا مشتریان زیادی از افغانی ها را جذب کند. پس از 6 ماه رامین دیگر خیلی سرمایه دار شده بود. خانه ای را در دبی خرید و خانواده اش را از بدخشان به دبی آورد. سپس مراسم باشکوه عروسی را در یکی از مجلل‌ترین هتل‌های دبی برگزار کرد. اعضای خانواده لالا و رامین به شمول دوستان و اقاربشان در مراسم عروسی آنها شرکت کردند. اکنون مدت 3 سال می شود که لالا و رامین در دبی کار و زندگی می کنند. هر دو ماه یک بار به تهران می روند. لالا تصمیم دارد در تابستان امسال با رامین یک جا به بدخشان برود و از مناظر زیبای آنجا دیدن کند. او دوست دارد تا پامیر بدخشان را نیز ببیند. آنها تا 2 سال دیگر برنامه برای فرزنددار شدن ندارند، چون این مدت را می خواهند بدون دردسر با هم یک جا کشورهای مختلف را سفر بروند. این بود پایان داستان زندگی لالا و رامین. ممنون که بیننده و شنونده افغانستان ژورنال هستید. یک تشکری خاص از بانو نازنین عرب که در بخش تهیه و خانش این داستان ما را همکاری کردند. بانو نازنین عرب نویسنده جوان، پر انرژی، با طبع روان و فوران و نکته‌دان است. او یک ماستری و 2 دکترا دارد. به زبان فارسی و فرانسوی کتاب‌ها نوشته و چندین اثر را ترجمه کرده است. افغانستان ژورنال همواره دنبال سوژه‌های ناب است. من رامش آرمان و همکارم نعیم شریفی تلاش میکنیم تا به ذوق مخاطبان خود مطالب را آماده بسازیم. افغانستان ژورنال، کانال محبوب شما.